با درود. تو این ویدیو قراره که 10 جانور باهوش جهان رو بهتون معرفی کنم که بعضیاشون رو حتی باورتون نمیشه. پس تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. به نقل از مجله علمی لایف ساینس و اکثر منابع علمی معتبر، کلاغ‌ها در این لیست 10 تایی جای گرفتن. پرندگانی که توانایی به خاطر سپردن چهره انسان، ایجاد و استفاده از ابزار رو دارن و مثل بعضی از میمون‌ها در مغزشون حدود 1.5 میلیارد نورون فشرده وجود داره. محققان معتقدند که در استدلال علی با کودکان 5 تا 7 ساله انسان رقابت میکنن. تا امروز بیش از 40 گونه مختلف از کلاغ‌ها شناسایی شدن. اما جانور باهوش بعدی اورانگوتان‌ها هستند. میمون‌هایی که قدرت یادگیری بسیار خوبی دارن. چانتک یکی از اولین اورانگوتان‌هایی بود که زبان اشاره رو یاد گرفت و حتی علائمی رو هم واسه خودش اختراع کرد. چانتک که توسط یک انسان بزرگ شد، آموخت که چجوری اتاقش رو تمیز کنه، از توالت استفاده کنه، بازی کنه و حتی نقاشی بکشه. بریم سراغ موجود بعدی، یعنی موش. اگرچه واقعاً عجیب به نظر میرسه، اما موش‌ها میتونن ترفندها رو یاد بگیرن، پازل‌ها رو حل کنن و احساس همدلی داشته باشن و حتی در صورت نیاز دوستان خودشون رو هم نجات بدن. در یک آزمایش مربوط به سال 2014 که از یادگیری و شناخت موش تحقیقی به عمل اومد، مشخص شد که اونا به خصوص در دسته‌بندی اطلاعات خاص میتونن الگوها رو به طور دقیق‌تر از انسان شناسایی کنن و درک بهتری داشته باشن. گفته میشه که موش‌ها از قدرت تخیل هم بهره میبرن. شاید باورتون نشه، اما جانور بعدی اختاپوس هست. گفته میشه این بیمهرگان تقریباً به اندازه یک سگ 500 میلیون نورون در سیستم عصبی خودشون دارن. استاد فرار و حل معما. اونا میتونن پیچ شیشه ها رو از داخل باز کنن و یا از ابزار برای حل مسائل کمک بگیرن. حتی توانایی شناخت تک تک انسان ها رو دارن و گاهن با آدم ها شوخی میکنن. هم انسان‌ها و هم اختاپوس‌ها جهش‌های ژنتیکی بسیار زیادی دارن و جالبه که اختاپوس‌ها ژن‌های کدکننده پروتئین بیشتری نسبت به انسان دارن. اما حیوان بعدی بزرگترین جانور در خشکیه که بزرگترین مغز رو هم داره. فیل. غول‌هایی که حافظه فوق‌العاده، هوش اجتماعی زیاد و احساسات پیچیده‌ای دارن. بر اساس مطالعاتی در سال 2014 که در مجله PNAS منتشر شد، محققان دریافتند که فیل‌های آفریقایی میتونن صدای تهدید انسان‌ها رو بر اساس قومیت، جنسیت و سنشون شناسایی کنن. اونا گروه‌های خانوادگی بسیار گرم و گیرایی دارن و حتی در سوگواری برای فوت شدگان به همدیگه کمک میکنن. برخی از دانشمندان هم معتقدند احتمالاً نشانه‌ای از درک خود در این جانوران هم نهفته است. پنجمین جاندار باهوش موجودی نیست به جز کبوتر. پرندگانی که با حافظه‌ای چشمگیر و قدرت بینایی عالی توانایی شمارش و تشخیص کلمات رو دارن. در سال 2015 دانشمندان به کبوترها یاد دادن که 128 تصویر رو در 16 دسته طبقه بندی کنن. وقتی که تصاویر جدیدی از دسته ها ارائه شد، کبوترها باز هم موفق شدن که اونا رو به درستی مرتب کنن. در یک آزمایش دیگه در همون سال محققان کشف کردند که کبوترها رو میتونیم واسه تشخیص سرطان در تصاویر آسیب شناسی سینه آموزش بدیم. حتی در طول جنگ جهانی دوم، قبل از ایجاد سیستم‌های فناوری هدایت برای هدفگیری موشک‌ها، روانشناس تجربی یعنی BF اسکینر به کبوترها آموزش داد که موشک‌ها رو با دقت به سمت هدف هدایت کنند. این سیستم به نام پروژه کبوتر هم شناخته میشه. جانور بعدی نهنگ اسپرم هست. مغز این موجودات به طور میانگین حدود 8 کیلوگرمه که بزرگترین در میان تمام حیوانات روی زمینه. اگرچه دانشمندان مدت هاست واسهشون سواله که آیا اندازه مغز و یا حتی نسبت مغز به بدن نشان دهنده هوش بیشتری هست یا نه، اما اکثرا موافقن که نهنگ‌های اسپرم یکی از باهوشترین موجودات اقیانوسن. این نهنگ‌ها گروه‌های خانوادگی پایدار با فرهنگ مختلف رو تشکیل میدن. برای برقراری ارتباط با همدیگه الگوهای کلیکی تولید میکنن. این کدها از گروهی به گروه دیگر مشابه گویش‌های زبان انسان متفاوته. تحقیقات انجام شده نشون میده که این موجودات به همدیگه آموزش میدن که چطوری از حملات دشمن در امان بمونن.
سومین حیوان بونوبوها هستند. پسر عموهای شامپانزه ها که از قدرت ذهنی باور نکردنی برخوردارند. برخی معتقدند که اونا همراه با شامپانزه ها و اورانگوتان ها دارای توانایی شناختی هستند که به عنوان نظریه ذهن شناخته میشه. این نظریه مبنی بر اینه موجودات که در اینجا بونوبوها منظورمون هست درک میکنن که موجودات دیگر میتونن متفاوت فکر کنن و باورها و خواسته های متفاوتی دارن. اونا در حل وظایفی که نیاز به درک علیت اجتماعی داره ماهرن. حتی چهره‌های آشنا رو بعد از حداقل 26 سال جدایی به خاطر میسپارن. خیلی جالبه بدونید که بونوبوها به دلیل استفاده از روابط جنسی به عنوان راهی برای حل تنش‌ها و ایجاد پیوندهای اجتماعی مشهور هستند و صرفاً نه برای تولید مثل، بلکه به منظور ایجاد هماهنگی در گروه در فعالیت‌های جنسی مختلف شرکت می‌کنند. بر اساس مجله لایف ساینس در جایگاه دوم دلفین ها قرار گرفتند. موجوداتی بسیار باهوش که زندگی اجتماعی و احساسات پیچیده‌ای دارند. مفاهیم انتزاعی رو درک می‌کنند و از ابزارها برای حل مسائل کمک می‌گیرند. حتی دلفین های بینی بطری میتونن خودشون رو در آینه هم تشخیص بدن. دلفین ها مثل سگ ها میتونن دستورات رو از انسان یاد بگیرن. این موجودات آنقدر در برقراری ارتباط با انسانها خوب عمل میکنند که در دهه 1960 محققان بر این باور بودند که ممکنه با دادن LSD بتونیم با اونا حتی صحبت کنیم. در سال 2013 دانشمندان کشف کردند که دلفین‌ها همدیگر رو با نام‌های منحصر به فرد شناسایی میکنن و میتونن این نام‌ها رو حداقل برای 20 سال به خاطر بسپارن. قبلا در رابطه با دلفین‌های محافظ پایگاه نظامی هم یک ویدیو آماده کردیم که میتونید از لینک بالا اونو مشاهده کنید. اما باهوشترین حیوان بعد از انسان رو حتما حدس میزنید. بله، شامپانزه ها، نزدیکترین خویشاوندان هوموسیپین ها. تقریبا 99% از DNA ما و شامپانزه ها با هم مشترکه و بسیاری معتقدند که شباهت انسان و شامپانزه به اندازه شباهت اسب و الاغه. در سال 1960 اونا اولین حیواناتی بودند که از ابزارها استفاده کردند. قابلیتی که دانشمندان قبلا فکر می‌کردند منحصر به انسان هاست. طیفی از احساسات و فراشناخت انسانگونه، یعنی توانایی اندیشیدن درباره تفکر از دیگر خصوصیات اوناست. حتی سال 2014 در مجله نیچر منتشر شد که در برخی از بازی‌های مغز و حافظه شامپانزه ها از انسان ها هم بهتر عمل می‌کنند. در انتها ممنونم که تا آخر این ویدئو با ما همراه بودید.